سلام و درود نثار شما عزیزانی که بیننده برنامه ما هستین. چینل ما تعقیب میکنین، لایک میکنین، سابسکرایب میکنین، کامنت میتین، فرمایش میتین. در این برنامه ما یک سوپ بسیار جانانه داریم. سوپ ترکاری است، ولی سوپ شلغم بو ترک و یا مولی سفید دوست عزیز که مولی سفید در ذات خود یک دواست. من هم میگم علم تغذیه میگه مولی سفید کسی که پروستات داره از این استفاده کنه و کسی که بسیار زیاد ببخشین سوزاک است. بهترین دوا شناخته شده در سطح دنیا کسی که سوزاک است مولی سفید بگیره. ولی مولی سفید در ذات خود یخ است و چقدر خوبش است که چقدر خوب است که از این رنده کنیم همراه کاهو ترکاری با بهترین یک سلات هم می باشه. ولی ما ایره یک مقدار کمشه، یعنی ما 100 گرمشه در سوپ اضافه کردیم. 100 گرم مولی، 100 گرم زردک، 100 گرم شلغم، 100 گرم کچولو و 100 گرم مرچ دلمه رنگه و در حدود 50 گرم دوست عزیز پالک اضافه کردم و در حدود 120 گرم شما میتونین که یک نیم گلاس دلده یا گندم آسیاب شده اضافه کنید، یا یک گلاس یا نیم گلاس، هر چقدر شما میل دارین. ولی سوپ بسیار قوی میسازن. یک سوپ بسیار قوی می باشه که اگر شبی رو شما جور کنین بخورین حاجت به این نیست که شما نان اضافه‌ای جور کنین در پولیش بخورین. فقط این سوپ کافی است. همه ویتامین، انرژی، همه چیز داره. ضرور نیست اگر سوپ در ذات خود آبگین یا اوگین می باشه این که نشایسته و کارن فلاور گت میکنن یک چیز برآمده در آسیای میانه، در افغانستان، پاکستان، هندوستان. ولی سوپ در ذات خود اوگین می باشه. چرا؟ فوایدش بیشتر می باشه. ولی خوب است که شما عادت بتین که سوپ اوگین باشه، مثل یک یخنی واره، یخنی مرغ واره، یخنی گوشت مرغ واره. ببینیم که طرز تهیه‌شه که چه قسم آماده میشه و چه قسم نوش جان خدا کل یاد داره. مرچ قدر ذره. شما دیدین که ما دایی دوستای عزیز اضافه کردیم. پیاز بود، مرچ دلمه 3 رنگ بود، زردک بود، کچالو بود، شلغم بود، مولی سفید بود. امرای دوستای عزیز چی؟ امرای جواری نیم گلاس هارد است و ما بالای ازی آب اضافه میکنم و کسانی که کارن فلاور پیششان نیست و اونا میتونه که از هارد هم استفاده کنه، فوایدش بیشتر است. اگرچه ما دایی دلده و یا گندم آسیاب شده اضافه کردیم، ولی به خاطر از اینکه این غلیظ شوه کم ذره و یکم ذره متو لپ جپی خوبش بیایه، ما دایی کارن فلاور
اضافه نکردیم و در آرد آب کردیم اضافه کردیم. از یک سوپ بسیار غلیظ و مزه‌دار خوبش آمده، ولی سوپ در ذات خود آبگین می باشه. من ایده آبگین میکشم به خاطر ازی که یا آبگین اگر شما دوست داشتین کورنفلاورش زیاد اضافه کنین، اگر نداشتین کم. و اگر هیچ کورنفلاور به شما نبود مثل قدیما واره شما میتونید که دایی بالاش آرد اضافه کنین. دوستای عزیز بالا ازی کم ذره آب لیمو یا کم ذره گشنیج نعنا اگر دوست داشته باشین اضافه کنین، چون مرچش کم است. من کم ذره مرچ سیاه هم داش اضافه میکنم. و در یخی شما میتونید که مرچ سیاه نوشیدنی کنید، مرچ سیاه بخورین، به خاطر مرچ سیاه در ذات خود گرم است، بدن انسان گرم نگاه میکنه چون روز به روز هوا سرد شده میره. ولی نظر به تقاضای دوستا ما یک سوپ قدیمی افغانی رو جور کردیم که از مولی سفید و شلغم جور میشه، که ولی در پالی ازی ما مرچ دلمه و زردک اضافه کردیم، ترکوری باد دلده شلغم و مولی سفید و ترب که معمولا در قدیمای رو نوشیدن میکردن میخوردن. انشالله که بیننده برنامه ما باشین. سابسکرایب، لایک، کامنت هیچ یادتان نره.